بیا سامدا yapma. Başak borutu. Okey şu. Yapma. مسیر جلو بازه. همه جو خیلی وقت سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. نزدیک به عید نوروز هست. ما امروز اومدیم به بازار بزرگ تهران، یکی از شلوغ‌ترین جایی که قبل عید مردم برای خرید کردن به اینجا میان. اومدیم که حال و هوای بازار بزرگ قبل عید نوروز رو بهتون نشون بدیم. امیدواریم که لذت ببرید.
ما الان رسیدیم به کوچه مروی. کلا خیابون ناصر خسرو، کوچه مروی یکی از قدیمی ترین جاهای تهران هستش و اینجا یه مغازه هست فلافل مروی که به گفته خودشون اولین فلافل تهران هستش. الان هم ساعت تقریبا 2:30 بعد از ظهره و ما هم حسابی گشنمون هست. اگه بتونیم یه فلافل میگیریم و اینجا نهارمون رو میخوریم. این هم فلافل ما که از نخود و سیب زمینی و ادویه و اینا هستش. قیمتش هم هر کدوم 40,000 تومنه، میشه کمتر از $1. شاهین آباد دستوفالی بفهمین. چمدان، ساک، کوله پشتی، طبقه بالا. انواع چمدان، ساک، پشتی.
Ja. ببینم یه سوالی اگر راه باشه همین در یا نه وجود دوستان عزیزم، همراهان همیشگی، خیلی ممنونیم از اینکه این ویدیو رو تا انتها نگاه کردید. خیلی ممنونیم که همیشه ویدیوها رو میبینید، از ما حمایت میکنید. امیدواریم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون هم بهترین ها رو آرزو میکنیم. هر جا هم که هستید مواظب خودتون باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا حافظ.